بسم الله الرحمن الرحیم. میخوام در مورد خلسه صحبت بکنم و خیلیاتون سوال داشتین. حالا آخرین مورد فکر میکنم سوال آقای مجید بود و میخوام بگم که تاثیر خلسه توی چشم سوم و برون پکنی چیه و چرا اینقدر مهمه و چطور به این حالت برسیم، چه اتفاقی میفته که توی خلسه ما اینقدر تجربه های ماورایی برامون اتفاق میفته و ببینیم که به چه شکل. خب ببینید دوستان، توی حالت خلسه امواج مغزی ما از حالت بیداری میره توی حالت در واقع خواب و بیداری. متوجه شدید؟ یعنی حالت در واقع بتا میره توی حالت تتا و آلفا. خب حالا یه سری که حالا بستگی به قدرت خلسه شما داره دیگه، ولی در واقع بتا میره به آلفا و تتا. خب وقتی که امواج مغزی شما به این شکل در میاد، یعنی توی حالت خواب و بیداری هستید، بین خواب و بیداری، یعنی شما فقط آگاهیتون یه مقدار فعالیت داره و ذهنتون شاید مثلا فعال باشه، ولی تمام حواس دیگه کم کم دارن کارهای خودشون از دست میدن. یعنی همون حالتی که هر شب برای شما اتفاق میفته قبل از خواب. ولی خب اون خلسه اولا کوتاهیه، خلسه عمیقی نیست و خلسه کنترل شده ای نیست. اما کسایی که توانایی ماورایی دارن، حالا چشم سومشون فعال شده یا میخوان برون فکنی داشته باشن، بسیار بسیار مهمه که یک خلسه کنترل شده قدرتمند و پایداری بتونن برای خودشون ایجاد بکنن. متوجه؟ حالت خلسه خواب بیداری خب معمولا بهترین زمان شبها قبل از خوابه یا صبح بلافاصله بعد از اینکه بیدار میشید. یعنی اون شاید اون زمانه اولیه که تازه دارید بیدار میشید، اون زمان تو حالت خلسه هستید. شبام قبل از خواب میتونم بگم اون لحظات پایانی که دارید وارد خواب میشید، اون زمانم حالت خلسه قرار دارید شما. خب ببینید توی خلسه چه اتفاقی میفته. اولا اینکه انرژی تجمع پیدا میکنه توی نواحی چاکرای چشم سوم. خب و این باعث میشه که ما چشم سوم فعال بشه. خیلی از دوستانی که چشم سومشون در واقع باعث شده تجربه ماورائی داشته باشن، در ابتدا توی حالت خلسه براشون اتفاق افتاده و خود من هم همینطور بوده. یعنی من اولین تجربه های چشم سومی تو حالت خلسه اتفاق افتاده و همینن. اصلا یه مسیریه که همه اول باید از این ناحیه وارد بشن و از اونجایی که حواس دیگه از بین میره، انرژی میاد تجمع پیدا میکنه توی چاکرای ششم و چشم سوم شما باز میشه، فعال میشه. مثلا یا احساس میکنی یه چشم دیگه باز شد، میدونی چشم بسته است ولی احساس میکنی یه چشم دیگه باز شد و حالا ممکنه که همین بعد رو ببینی، ممکنه یه بعد دیگه ای رو ببینی و اینجا افراد دو تیکه میشن. یعنی خورده که این تمرینات خلسه ای رو که انجام میدی، افراد دو تیکه میشن. یا یه عده چشم سومشون باز میشه، یعنی تو حالت خلسه. یه عده توی در واقع برون فکنی میکنن. خب یعنی یه عده برون فکنی میکنن، یه عده چشم سومشون باز میشه. پس ببین چقدر مهمه توی تجربه ماورای تو. چرا توی در واقع برون فکنی هم کمک میکنه؟ چون اون بدن انرژیاییت از طریق اون نادی ها، از طریق اون چاکراها راه خودش رو به بیرون از بدن پیدا میکنه دیگه. برون فکنی چیه؟ یعنی اینکه آگاهیت خارج جسم باشه، یعنی اینکه آگاهی تو از جسم جدا بشه. شما وقتی که تو حالت خلسه قرار میگیرین، بدن انرژیایی، چرا تو تمام در واقع تمرینات برون فکنی ما باید وارد حالت خلسه میشیم؟ به خاطر همینه دیگه، به خاطر اینکه بدن انرژیایی بتونه جدا بشه، بتونه بکنه، بتونه از حالا چاکرای ششم یا هفتم بتونه بزنه بیرون، خروج کنه و آگاهی خارج بشه. پس ببین که خلسه پایه و اساسه در واقع در تمرینات برون فکنیه و کمک میکنه که برون فکنی اتفاق بیفته. از اون برم کمک میکنه که چشم سوم باز بشه. حالا داشتم میگفتم افراد دو تیکه میشن اینجا. یه عده وقتی وارد حالت خلسه میشن، چشم سومشون باز میشه که خب میتونم بگم 90% افراد به این شکلن. یه 10% هم هستن که توی حالت خلسه برون فکنی هم براشون اتفاق میفته، یعنی صرفا خواب نمیرن. متوجهید؟
یعنی توی خلسه کمی به خواب رفته باشه طرف کالبد در بیاد نیست، یعنی مثلا توی حالت خلسه هم که هست کالبدش در میاد. نمیتونم بگم البته 10%، شاید یه خورده بیشتر باشه، ولی اکثرا چشم سومشون باز میشه. حالا با برون فکنی اشتباه میگیرنش، ولی چشم سومشون باز میشه و به این ترتیب. پس خیلی مهمه که شما بتونید اون تمرینات خلسه، در واقع تمرینات خلسه خودتون رو به خوبی انجام بدید، یک خلسه قدرتمند عمیق و قوی داشته باشید و چیز سختی هم نیست واقعا. یه خورده که تمرین بکنید واقعا دستتون میاد، یعنی چیز سختی نیست و میگم هر شب وارد اون حالت میشی، ولی خب چون تو ذهنت نبوده سریع از اون حالت هم میگذری. ولی خب وقتی که داری تمرینات میکنی، وقتی داری مثلا تمرینات برون فکنی میکنی، داری تمرینات چشم سوم انجام میدی، تمرین شم انجام میدی، هم حتی ممکنه یه زمانی وارد حالت خلسه بشی. و کلا مدیوم ها افرادی هستن که خیلی سریع میتونن به حالت خلسه برسن. خب یعنی بعضی موقع میشه که شما حتی مثلا یه جا نشستی توی مسجدی یا نمیدونم زیارتگاهی، هر جایی ممکن یه جایی نشسته باشی، یا آنکه تو خودت میری وارد حالت خلسه میشی، یعنی یه حالت نیمه چرت که میری وارد حالت خلسه میشی. خیلی اتفاق میفته و مدیوم ها براشون یه چیز عادیه، چون میدونن وارد حالت خلسه که میشن بدن انرژیایی میتونه فعال بشه و اونایی که دیگه مدیوم شدن دیگه معمولا برون فکر براشون اتفاق میفته، یعنی یه چیز 50-50 میشه. ولی خب اونها هم بازم 60-70% مواقع چشم سومشون باز میشه، حالا 30-40% مواقع برون فکر میکنن و شما تجربه های مختلفی میتونی از این طریق داشته باشی و چشم سوم شما وقتی تو حالت خلسه هست، عرض کردم انرژی بیشتری داره دریافت میکنه و پدیده ها رو میبینین. ممکنه شهود داشته باشی، اکثر شهودها توی حالت خلسه اتفاق میفته. اوایل خصوصا دیدن مثلا رنگ ها، تصاویر، نمادها، اینا بیشتر توی حالت خلسه هستش که برای شما رخ میده. نکته طلایی که حالا میخوام در این زمینه بهت بگم که اون گل مطلب هست اینه که باید یاد بگیری، یعنی تمرینی که میکنی باید این باشه که توی خلست آگاهی تو حفظ کنی. یعنی حتی شده یه خورده ذهنت هوشیار باشه، یه ذره هوشیاری داشته باشی توی خلست و ببخشید و این هوشیاریه باعث میشه که تو هم راحت تر وارد خلسه بشی و هم وارد خلسه که میشه دیگه سریع تجربات شروع بشه، دیگه طول نکشه که مثلا حتما یه چند دقیقه شدید تو خلسه باشی تا مثلا چشم باز بشه. نه، تمرین که میکنی اینا اتفاق میفته دیگه. من گفتم بعضی موقع میشه حتی یه جایی یه خورده که خسته هستی، یه حالت نیمه چرت که میری گم چشم سومت باز بشه. مثلا میری توی اتوبوس نشستی یا توی مترو نشستی، گم چشم سومت باز میشه به خاطر هم حالت خلسه‌ای که رفتی، یه حالت نیمه چرت که میری. و مدیوم ها اینجوری میشن، یعنی خلسه‌شون هم سریع اتفاق میفته و هم یک کنترل و یک آگاهی توی خلسه‌شون دارن. ولی خب شما وقتی که بخوای اوایل کارت باشه باید خیلی تمرینات بکنی، یعنی اول باید ریلکسیشن مدیتیشن بکنی و از طریق ریلکسیشن مدیتیشن به حالت خلسه برسی تا درک کنی اون مسائلی که من میگم. و بعدش که حالا تمرینات صورت میگیره، بدن که عادت میکنه اون مسیرهای عصبی ایجاد میشه. این خیلی مهمه، مسیرهای عصبی ایجاد بشه. کم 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 این اتفاق میفته دیگه. باید چیکار بکنین؟ تمریناتش هم همون ویدیو ریلکسیشن و مدیتیشن مخصوص ماورا که من حتما تا این ویدیو میذارم که خلاصشون بهترین ریلکسیشن مدیتیشن اونه که کمک میکنه وارد حالت خلسه بشه. اولا باید ریلکسیشن کنیم، یعنی شما نمیتونی با یک بدنی که مضطربه، بدنی که تحت تنسه، تحت فشار ناآرامه وارد حالت خلسه بشی. و وقتی هم که ریلکسیشن میکنی تمام اون نادی ها، اون چاکراها هم باز میشن، خیلی فوق العاده است. پس بدن رو رها میکنی، بعد ذهن رو آرام میکنی و بعد وارد حالت خلسه میشی. معمولا خب اون اوایل من خودم وارد حالت خلسه که میشدم، یا مثلا صورت میدیدم، چشم میدیدم، یه صورتهای عقب و جلو میرفتن، بعضی موقع یه سری موجودات میدیدم و برای بعضی اون پیش میاد. حالا کسایی که آلودگی دارن خب تو حالت خلسه خیلی سریع اون اجنهی که حالا کنارشون هستن یا توی خونهشون هستن یا دارن اذیت و آزارشون میکنن یا نمیدونم کنارشونن، هستن اجنه شاید موروثیشونن،
اونها رو میبینند و میترسن. و اینا خیلی مهمه که شما بدونید و بهتون گفتم کسی که میخواد وارد مدیوم بشه باید قبلش پاکسازی‌هاشو انجام داده باشه. اگر مشکلات ماورایی داری، من یه ویدیو در مورد درمان مشکلات ماورایی گذاشتم که حتما نگاش بکن تا این داستانا و این مشکلات عجیب غریب توی مسیر باز شدن چشم سومت و برون فکنی نباشه، با یه خیال راحت بیای دیگه چیزای عجیب غریب برات اتفاق نیفته. ولی کسایی هم که آلودگی ندارن احتمالاً دیدن اون چشم‌ها، مثلا من خودم چشمم می‌دیدم، آره یادم چشم درشت خوشگله، ولی مثلا یه چشم بود، یا مثلا توی سیاهی یه چشم می‌دیدم، یا مثلا رنگ می‌دیدم. نه خب اوایل این تجربه پیش میاد. چرا؟ چون چشم سوم انرژی بیشتری میگیره و برای شما این اتفاقات پیش میاد و میبینید دیگه، تجربه ماورایی براتون رخ میده. پس خلسه بهتون گفتم باید حاصل میتیشن و ریلکسیشن باشه در اوایل، خیلی مهمه تا بتونی اون کنترل رو به دست بیاری، آگاهی رو حفظ کنی و فوق العاده و بی نهایت هم آرام و رها باشی. خیلی فوق العاده یه حس خیلی قشنگی هم هست، یعنی خلسه چیز بدی نیست و خیلی هم مفیده. یعنی آدمی که میتونه وارد خلسه بشه کمک میکنه که بدنش شاید اصلا چجوری بهتون بگم، انگار که مثلا یه اکسیر جوانی هم باشه، همچین چیزی هم هست. یعنی خیلی کمک کننده است برای بدن و فوق العاده است، چیز خیلی هم خوبیه و باعث بهانیه به قول معروف تجربه های ماورایی هم میشه و از این بابت هم میتونه به شما خیلی خیلی کمک بکنه. پس بهتون گفتم میتیشن و ریلکسیشن باید باشه اوایل و خرسه شما یاد میگیرید که خلستون رو به مرور زمانش رو طولانی تر بکنید. اینا هم خیلی مهمه. وقتی که تو حالت خلسه میری، بعضیا که در واقع کالبداشون آماده برون فکنی، ممکنه صدای زنگی، صدای وزوزی یا صداهای عجیب غریب بشنون، یا ممکنه بدنشون به لرزش بیفته. هم چیزی هم خیلی در واقع برای خیلی اتفاق میفته، کسایی که تمایل کالبدیشون اینه که توی خلسه برون فکنی کنن. چیز طبیعیه، نترس. اگر میخوای ادامه پیدا بکنی به برون فکنی ختم بشه، فقط باید تمرکز آرامش رو حفظ بکنی تو اینجور مواقع، نباید هول بشی بترسی. من خودم همچین مشکل داشتم، یعنی مثلا یهو که بدن که میلرزید یا صدای وزوز که میومد، یهو نگران میشدم. حالا تجربات که بیشتر میشه الان دارم بهت میگم که نترسی و اون حالت اتفاق میفته جا نخوری، چون تو که داری تمرینات ماورایی میکنی، این کالبد دوست داره بزنه بیرون، ممکنه همچین اتفاقی برات پیش بیاد. و توی چشم سوم هم همینطوری، یا مثلا یه تصاویری میبینیم، باید تمرکز رو حفظ کنی دیگه، یا نباید از خلسه بیای بیرون. من خودم بعضی موقع اینجوری شد، یه تصویر خیلی قشنگ مثلا میدیدم، یهو مثلا چجوری میشد نمیدونم درد میگرفت جایی، یا مثلا پشتم کمرم درد میگرفت، یا تکون که میخوره تمرکز به هم میره، از خلسه در میومد، دوباره بعد صبر میکردم تمرکز میکردم وارد خلسه میشدم، تو مثلا ادامه ماجرا رو میدیدم و جالبه. حالا دستت میاد خودت متوجه میشی به چه شکل. و واقعا توانایی شما توی مدیتیشن و ریلکسیشن میگم خیلی مهمه. من خیلی نماش تاکید کردم در چیزی که شاید بقیه بگن خیلی اهمیت ندارم، ولی به نظر من واقعا پایه و اساس کسیه که میخواد یه شروع قدرتمند و یک تمرکز و تسلط توی ماورا داشته باشه و بتونه هم برون فکنی خوب داشته باشه و هم چشم سومش رو بتونه باز بکنه. آره، به این ترتیب بود. امیدوارم که این ویدیو براتون مفید واقع شده باشه. به پایان آمد این دفتر، حکایت همچنان باقی. پس از دفتر نشاید گفت وصف الحال مشتاقی. انشالله که در پناه خداوند نور و صفا باشید. امیدوارم که آقا مجید هم پاسخش رو گرفته باشه و انشالله به مرور پاسخاتون رو خواهم داد. فعلا خدا نگهدارتون.